ما نیاز نداریم چیزی را بدانیم یا ثابت کنیم. فقط بودن، خطر کردن و از زندگی لذت بردن است که اهمیت دارد. وقتی می‌خواهید نه بگویید، نه بگویید، و وقتی می‌خواهید بله بگویید، بله بگویید. شما حق دارید که خودتان باشید. شما فقط وقتی بیشترین تلاشتان را می‌کنید می‌توانید خودتان باشید. وقتی بیشترین تلاشتان را نمی کنید، دارید حق این را که خودتان باشید نفی و انکار می کنید. این بذری است که باید در ذهن خود پرورش بدهید. شما نیازی به معرفت یا مفاهیم عمیق فلسفی ندارید. نیازی به پذیرفته شدن از سوی دیگران ندارید. شما الوهیت خیش را با زنده بودن و خود و دیگران را دوست داشتن ابراز می کنید. بیان عشق خداوندی است که بگویید دوستت دارم. سه میثاق نخستین در صورتی مؤثر واقع می شوند که بیشترین تلاشتان را بکنید. توقع نداشته باشید که همیشه بتوانید معصومانه از کلام استفاده کنید. عادات روزمره شما بسیار قوی هستند و در ذهنتان ریشه دارند، اما می توانید نهایت تلاشتان را بکنید. توقع نداشته باشید که بتوانید هیچ چیز را به خود نگیرید. فقط بیشترین تلاشتان را بکنید. توقع نداشته باشید که هرگز تصورات باطل نکنید، اما بیشک می توانید نهایت تلاشتان را بکنید. با نهایت تلاش خود را کردن است که عادات گناه کردن با کلام، همه چیز را به خود گرفتن و تصورات باطل داشتن تضعیف می شوند و به دفعات کمتری اتفاق می افتند. شما اگر بتوانید این میثاق‌ها را رعایت کنید، نیازی به قضاوت کردن درباره خیشتن ندارید. نیازی به احساس گناه یا تنبیه خیش ندارید. اگر بیشترین تلاشتان را بکنید، احساس خوبی نسبت به خود خواهید داشت. حتی اگر هنوز هم تصورات باطل بکنید، هنوز هم همه چیز را به خود بگیرید و هنوز هم معصومانه از کلام استفاده نکنید. اگر همیشه بیشترین تلاش را بکنید و بارها و بارها این کار را تکرار کنید، استاد دگرگونی می شوید. تمرین است که استاد می سازد. با بیشترین تلاش را کردن شما تبدیل به استاد می شوید. هر آنچه در زندگی آموخته اید از طریق تکرار آموخته اید. شما نوشتن، رانندگی کردن و حتی راه رفتن را با تکرار آموخته اید. شما استاد سخن گفتن به زبان خود هستید، چون تمرین کرده اید. عمل است که ایجاد تفاوت می کند. اگر بیشترین تلاشتان را بکنید تا به آزادی شخصی دست یابید، تا به خود عشق بورزید، در میابید که فقط مسئله زمان مطرح است تا آنچه را در جستجویش هستید به دست آورید. مسئله بیشترین تلاشتان را بکنید تا به آزادی شخصی دست یابید، تا به خود عشق بورزید، در میابید که فقط مسئله زمان مطرح است تا آنچه را در جستجویش هستید به دست آورید. مسئله این نیست که ساعتهای متمادی مراقبه کنید یا به خیال پردازی و رویا دیدن در بیداری بنشینید. باید برخیزید و انسان باشید. باید زن یا مردی را که هستید گرامی بدارید. به بدنتان احترام بگذارید. از بدنتان لذت ببرید. بدنتان را دوست داشته باشید. آن را تغذیه کنید. تمیز نگهش دارید و آن را شفا دهید. ورزش کنید و آنچه را احساس خوبی به بدنتان می‌دهد انجام دهید. هنگامی که شما هر 4 میثاق را همزمان اجرا کنید، دیگر امکان ندارد که در دوزخ به سر ببرید. امکان ندارد. اگر با کلام خیش گناه نکنید، اگر هیچ چیز را به خود نگیرید، اگر تصورات باطل نداشته باشید و اگر همواره بیشترین تلاش خود را بکنید،
زندگی قشنگی خواهید داشت. خواهید توانست زندگیتان را 100% تحت اختیار بگیرید. این 4 میثاق خلاصه چگونگی استاد شدن در دگرگونی است، یکی از استادی‌های تولتک ها. شما دوزخ را به بهشت تبدیل می کنید، رویای سیاره زمین را تبدیل به رویای شخصی خودتان از بهشت می کنید. معرفت آنجا در انتظار شماست تا از آن استفاده کنید. این 4 میثاق وجود دارند. تنها لازم است که این میثاق‌ها را بپذیرید و به معنا و اقتدار آنها احترام بگذارید. فقط بیشترین تلاشتان را بکنید که به این میثاق‌ها احترام بگذارید. شما می توانید همین امروز این میثاق را با خود ببندید. من احترام گذاشتن و عمل به این 4 میثاق را انتخاب می کنم. به قدری ساده و منطقی است که حتی یک کودک هم می تواند آنها را درک کند. اما شما باید اراده‌ای بسیار قوی داشته باشید، اراده قوی برای رعایت کردن این میثاق‌ها. چرا؟ چون هر جا که می رویم در میابیم که مسیر ما پر از مانع است. همه تلاش می کنند تا مانع از متعهد ماندن ما به این میثاق‌ها شوند و همه چیز در اطراف ما به گونه‌ای سازمان یافته که ما این میثاق‌ها را در هم شکنیم. مشکل ما وجود میثاق‌های دیگری است که همه جزو رویای سیاره ما هستند. آن میثاق‌ها زنده و بسیار هم قوی هستند. به این دلیل است که شما باید شکارچی بزرگی باشید، جنگجوی بزرگی باشید تا بتوانید از این 4 میثاق در زندگی خیشتن دفاع کنید. شادی شما، آزادی شما، تمام راه زندگی شما به این امر بستگی دارد. هدف جنگجو فائق آمدن بر جهان و تعالی جستن، گریختن از دوزخ و هرگز به آن باز نگشتن است، همانطور که تولتک ها به ما آموختند. ما واقعا نیاز داریم که از هر ذره قدرتی که در اختیار داریم برای پیروز شدن در رعایت این میثاق ها استفاده کنیم. من ابتدا توقع نداشتم که بتوانم در این کار توفیق حاصل کنم. بارها شکست خوردم، اما دوباره به پا خاستم و ادامه دادم. باز هم شکست خوردم و دوباره آغاز کردم. برای خودم متاسف نشدم، به هیچ وجه برای خودم احساس تأسف نکردم. به خودم گفتم اگر شکست خوردم مهم نیست، من به اندازه کافی قوی هستم، به اندازه کافی باهوش هستم، پس میتوانم موفق شوم. دوباره برخاستم و به راهم ادامه دادم. شکست خوردم و دوباره به راه افتادم و هر بار برایم آسانتر و آسانتر شد، هرچند که در آغاز خیلی سخت بود، خیلی دشوار. پس اگر شکست خوردید خود را مورد قضاوت قرار ندهید. اجازه ندهید که قاضیتان این رضایت را به دست آورد که شما را محکوم کند. محکم و پرطاقت باشید. دوباره برخیزید و دوباره با خود میثاق ببندید. بسیار خوب. من میثاقم را شکستم و نتوانستم از کلامم معصومانه استفاده کنم. دوباره شروع می کنم. من فقط امروز به این 4 میثاق عمل می کنم. امروز با کلامم گناه نمی کنم. چیزی را به خودم نمیگیرم، تصورات بیهوده نمی کنم و بیشترین تلاشم را می کنم. اگر یکی از این میثاق‌ها را شکستید، روز بعد از نو آغاز کنید و سپس روز بعد از آن. در آغاز دشوار خواهد بود، اما هر روز آسانتر و آسانتر می شود تا اینکه یک روز کشف می کنید زندگیتان را با این 4 میثاق اداره می کنید و از مشاهده این که چگونه زندگیتان متحول شده است شگفت زده می شوید.
نیازی نیست که عقاید مذهبی متعصبانه داشته باشید. عشق و احترام شما به خویشتن هر روز افزایش پیدا می کند. شما می توانید این کار را بکنید. اگر من توانستم، شما هم می توانید. به آینده فکر نکنید. حواستان را جمع امروز کنید و در زمان حال زندگی کنید. فقط برای امروزتان زندگی کنید. همیشه نهایت تلاش خود را بکنید تا به میثاقها وفادار باشید. به زودی این کار برایتان آسان می شود. امروز آغاز یک رویای جدید است. همه از آزادی حرف می زنند. در همه جای دنیا مردم مختلف، نژادهای گوناگون و کشورهای متفاوت به خاطر آزادی می جنگند. اما آزادی چیست؟ ما آمریکاییان مدعی هستیم که در کشوری آزاد زندگی می کنیم. اما آیا ما واقعاً آزاد هستیم؟ آیا آزادیم که همان کسی باشیم که حقیقتاً هستیم؟ پاسخ منفی است. ما آزاد نیستیم. آزادی حقیقی مربوط به روان و جان بشر است. یعنی آزاد باشیم که آن که واقعاً هستیم باشیم. چه کسی مانع آزادی ماست؟ دولت را مقصر می‌دانیم، آب و هوا را مقصر می‌دانیم، والدینمان را مقصر می‌دانیم، مذهبمان را مقصر می‌دانیم، خداوند را مقصر می‌دانیم. واقعاً چه کسی مانع آزاد بودن ماست؟ ما خودمان مانع آزادی خویش هستیم. آزاد بودن واقعاً چه معنایی دارد؟ ازدواج میکنیم و میگوییم که آزادی خود را از دست داده ایم. بعد طلاق میگیریم ولی باز هم آزاد نیستیم. چه چیز مانع ما میشود؟ چرا نمیتوانیم خودمان باشیم؟ ما خاطراتی از زمانهای دور داریم، وقتی که آزاد بودیم و دوست داشتیم آزاد باشیم، اما فراموش کردیم که آزادی واقعاً چه معنایی دارد. اگر بچه 2، 3 یا 4 ساله‌ای را نگاه کنیم، شاید انسانی آزاد را ببینیم. چرا این انسان آزاد است؟ چون این انسان هرچه می‌خواهد می‌کند. انسان موجودی کاملا وحشی است، درست مثل گل، درست مثل درخت یا حیوانی که اهلی نشده باشد، وحشی. و اگر انسان‌های 2 ساله را در نظر بگیریم، متوجه می‌شویم که اغلب اوقات این انسان‌ها لبخند دلپذیری بر لب دارند و دارند تفریح می‌کنند. آنها دارند جهان را کشف می‌کنند، از بازی کردن نمی‌ترسند. آنها وقتی صدمه می‌بینند، وقتی گرسنه هستند، وقتی برخی از نیازهایشان برآورده نشده باشد، می‌ترسند. اما قصه گذشته را نمی‌خورند، مضطرب آینده نیستند و تنها در زمان حال زندگی می‌کنند. بچه‌های کوچک از بیان احساسات واقعی خود نمی‌ترسند. آنها به قدری مهربان هستند که اگر عشق ببینند در آن ذوب می‌شوند. آنها اصلاً از دوست داشتن نمی‌ترسند. این توصیف یک انسان طبیعی است. ما در کودکی از آینده نمی‌ترسیم و از گذشته شرم نداریم. تمایل انسانی و طبیعی ما این است که از زندگی لذت ببریم، بازی کنیم، کشف کنیم، شاد باشیم و دوست بداریم. اما چه بر سر انسان بزرگ سال آمده است؟ چرا ما این همه فرق کرده ایم؟ چرا وحشی نیستیم؟ از دیدگاه قربانی می توانیم بگوییم که اتفاق غم‌انگیزی برایمان افتاده است و از دیدگاه جنگجو می توانیم بگوییم که آنچه برایمان پیش آمده طبیعی است. اتفاقی که واقعا افتاده این است که ما حالا یک کتاب قانون شخصی داریم و یک قاضی بزرگ و یک قربانی که زندگی ما را اداره می کنند. ما به دلیل وجود این قاضی و این قربانی دیگر آزاد نیستیم و نظام باورهای ما اجازه نمی دهد که آنچه واقعا هستیم باشیم. به محض اینکه ذهن ما با همه این آشغالها برنامه ریزی شد، ما دیگر شادمان نیستیم.
این زنجیره آموزش ها از انسانی به انسان دیگر و از نسلی به نسل دیگر در جامعه بشری کاملا متعارف است. نیازی نیست که والدین خود را سرزنش کنید که به شما آموختند مثل آنها باشید. آنها جز آنچه می‌دانستند چه چیز می‌توانستند به شما بیاموزند؟ آنها بهترین کاری را که از دستشان برمی‌آمد کردند و اگر به شما آزار رسانده‌اند به دلیل نحوه اهلی شدن خودشان، ترس‌های خودشان و باورهای خودشان بوده است. آنها بر برنامه ریزی که دریافت کرده بودند تسلطی نداشتند، پس نمی‌توانستند رفتاری متفاوت داشته باشند. هیچ نیازی نیست که والدین یا کسانی که از ما سوء استفاده کردند از جمله خودمان را سرزنش کنیم، اما وقت آن فرا رسیده است که جلوی سوء استفاده را بگیریم. زمان آن فرا رسیده که خود را از تسلط قاضی برهانیم و این کار از طریق تغییر بنیادی میثاق‌ها امکان پذیر است. دیگر وقت آن فرا رسیده است که از نقش قربانی خلاص شویم. خود واقعی هر یک از ما کودک کوچکی است که هنوز رشد نیافته است. گاهی اوقات وقتی به ما خوش می‌گذرد یا داریم بازی می‌کنیم، وقتی احساس شادی می‌کنیم، وقتی نقاشی می‌کنیم یا شعر می‌نویسیم یا پیانو می‌زنیم یا به هر طریقی احساسات خود را بیان می‌کنیم، این کودک بیرون می‌آید. اینها شادمانه ترین لحظات زندگی ما هستند. وقتی خود واقعی ما بیرون می‌آیند، وقتی به گذشته نمی‌اندیشیم و دلواپس آینده نیستیم. آن وقت شبیه بچه ها می شویم. اما یک چیز هست که همه اینها را عوض می کند و ما به آن مسئولیت می گوییم. قاضی می گوید صبر کن، تو مسئولی، وظایفی داری که باید انجام بدهی، باید کار کنی، باید مدرسه بروی، باید زندگی را اداره کنی. همه این مسئولیت ها به ذهن هجوم می آورند. آن وقت چهره ما عوض می شود و دوباره جدی می شویم. اگر وقتی که بچه ها ادای بزرگسالان را در می آورند نگاهشان کنید، می بینید که چهرهشان تغییر می کند. می گویند مثلا من یک وکیل هستم. آن وقت صورت جدی یک آدم بزرگ را به خود می گیرند. به دادگاه می رویم و همان چهره را در آنجا می بینیم و این همان است که هستیم. ما هنوز بچه ایم، اما آزادی خود را از دست داده ایم. آزادی که از دست داده ایم، آزادی خود بودن و بیان خود است. اما اگر به زندگی خود نگاه کنیم، می‌بینیم که بیشتر وقتمان صرف کارهایی می‌شود که برای خوشایند دیگران انجام می‌دهیم. برای پذیرفته شدن از سوی دیگران به جای زندگی کردن برای خود. این اتفاقی است که برای آزادی ما افتاده است. و ما در جامعه خود و در همه جوامع بشری می‌بینیم که از هر 1000 نفر 999 نفر اهلی شدند. بدتر از همه این که بیشتر ما از عدم آزادی خیش آگاه نیستیم. چیزی در درون ما نجوا می‌کند که آزاد نیستیم، ولی ما نمی‌فهمیم که آن چیست و چرا آزاد نیستیم. مشکل بیشتر آدم‌ها این است که زندگی می‌کنند بی آنکه دریابند ذهنشان تحت تسلط قاضی و قربانی قرار دارد و به همین دلیل فرصتی برای آزاد بودن ندارند. اولین گام به سوی آزادی شخصی آگاهی نام دارد. ما نیاز داریم که بدانیم آزاد نیستیم تا بتوانیم به سوی آزادی برویم. ما نیاز داریم که از مشکل آگاه باشیم تا بتوانیم آن را حل کنیم. آگاهی قدم اول است، چون اگر آگاه نباشیم هیچ چیز را نمیتوانیم تغییر دهیم. اگر ندانیم که ذهنمان پوشیده از زخم‌ها و پر از سموم عاطفی است، نمیتوانیم دست به پاکسازی و شفای زخم‌ها بزنیم و به رنج کشیدن ادامه میدهیم. هیچ دلیلی برای رنج کشیدن وجود ندارد. با آگاهی شما می توانید عصیان کنید و بگویید دیگر کافی است. می توانید به دنبال راهی برای شفا یافتن و تغییر دادن رویای شخصی خیش باشید. رویای این سیاره تنها یک رویاست، واقعیت ندارد.
اگر به داخل این رویا بروید و با باورهای خیش رو در رو شوید، خواهید دید بسیاری از این باورها که شما را به سوی ذهنی زخمی هدایت کرده‌اند حتی حقیقت ندارند. در خواهید یافت که این همه سال درد و رنج بیهوده کشیده اید. چرا؟ چون نظام باورهایی که به ذهن شما داده شده بود بر دروغ استوار بود. برای همین است که اهمیت دارد استاد رویای خیش شوید. برای این است که تولتک ها استادان رویا شدند. زندگی شما تجلی رویایتان و یک هنر است و اگر از رویایتان لذت نمیبرید، هر زمان که بخواهید میتوانید زندگیتان را تغییر دهید. استادان رویا از زندگی خود یک شاهکار میآفرینند. آنها با انتخاب‌هایی که می‌کنند رویای خیش را در اختیار می‌گیرند. هر چیزی نتایجی دارد و استاد رویا از نتایج آگاه است. تولتک بودن یک طریقه زندگی است. طریقه‌ای از زندگی است که در آن مرید و مراد وجود ندارد، که در آن شما حقیقت خیش را دارید و بر مبنای حقیقت خیش زندگی می‌کنید. یک تولتک خردمند می شود، وحشی می شود و دوباره آزاد می شود. 3 نوع استادی هست که به انسانها کمک می کند تولتک شوند. اولین آنها استادی در آگاهی است. یعنی شما آگاه شوید که واقعاً چه کسی هستید و چه امکاناتی دارید. دومین آنها استادی در دگرگونی است. چگونه تغییر کنید؟ چگونه از اهلی شدن گذشته رها شوید؟ سومین آنها استادی در نیت است. نیت از دیدگاه تولتک ها آن بخش از زندگی است که دگرگونی انرژی را ممکن می سازد. یگانه موجودی که به طور ناپیدا همه انرژی ها را احاطه کرده است و ما آن را خدا می نامیم. نیت همان زندگی است، همان عشق بی قید و شرط است. استادی در نیت همان استادی در عشق است. هنگامی که از راه تولتک ها به سوی آزادی سخن میگوییم، متوجه میشویم که آنها نقشه کاملی برای در هم شکستن اهلی شدگی و رسیدن به آزادی دارند. آنها قاضی، قربانی و نظام باورها را به انگلی تشبیه میکنند که ذهن آدمی را اشغال کرده است. از دیدگاه تولتک ها همه انسانهایی که اهلی شده اند بیمار هستند. آنها بیمارند چون انگلی بر ذهن و مغزشان تسلط دارد. غذای این انگل عواطف منفی است که زائیده ترس هستند. اگر به توصیفی که از انگل می شود توجه کنیم، می بینیم که آن را موجودی زنده می دانند که از زندگی موجودات دیگر تغذیه می کند. انرژی آنها را می مکد و بی آنکه در عوض هیچ کمک مفیدی انجام دهد، به تدریج به میزبان خود صدمه می زند. قاضی، قربانی و نظام باورها کاملاً بر این توصیف منطبق هستند. آنها با هم موجودی زنده را می سازند که از انرژی عاطفی یا روانی پدید آمده است و این انرژی زنده است. البته این انرژی مادی نیست، اما عواطف هم از انرژی مادی تشکیل نشدند. رویاهای ما نیز از انرژی مادی نیستند، اما می دانیم که وجود دارند. یکی از کارکردهای مغز تبدیل انرژی مادی به انرژی عاطفی است. مغز ما کارخانه عواطف است و گفتیم که مهمترین کارکرد ذهن رویا دیدن است. تولتک ها معتقدند که انگل، قاضی، قربانی و نظام باورها بر ذهن ما مسلط است و رویای شخصی ما را در اختیار دارد. انگل از طریق ذهن ما رویا می بیند و از طریق جسم ما زندگی می کند. او از طریق عواطفی که زاییده ترس هستند به حیات خود ادامه می دهد و از طریق رنج و فاجعه آفرینی رشد می یابد. آزادی که ما در جستجویش هستیم، استفاده کردن از ذهن و جسم خودمان و زیستن زندگی خیشتن است، به جای اینکه بر اساس نظام باورهایمان زندگی کنیم یا در واقع نظام باورها به جای ما زندگی کند. وقتی کشف کردیم که ذهن ما تحت تسلط قاضی و قربانی قرار دارد و مای حقیقی به کناری گذاشته شده، آن وقت فقط 2 راه داریم.
یکی این است که به زندگی همیشگی خود ادامه دهیم، تسلیم غازی و قربانی بمانیم و به زندگی در رویای سیاره زمین ادامه دهیم. انتخاب دیگر این است که همان کاری را بکنیم که وقتی کودک بودیم و والدین ما می‌کوشیدند ما را رام و اهلی کنند انجام می‌دادیم. می‌توانیم عصیان کنیم و بگوییم نه. می‌توانیم علیه انگل اعلام جنگ کنیم، علیه غازی و قربانی، جنگی برای به دست آوردن استقلال خیش، جنگی برای کسب حق استفاده از ذهن خیش و مغز خیش. برای این است که در همه سنت‌های شمنی آمریکایی از کانادا گرفته تا آرژانتین مردم خود را جنگجو می‌نامند، زیرا آنان در مبارزه دائمی با این انگل ذهنی به سر می‌برند. این معنای حقیقی جنگجوست. جنگجو کسی است که علیه اشغال انگل می‌جنگد. او عصیان می‌کند و اعلام جنگ می‌نماید، اما جنگجو بودن به این معنا نیست که همیشه برنده می‌شویم. ما ممکن است پیروز شویم و ممکن است شکست بخوریم، اما همواره بیشترین تلاشمان را می‌کنیم و دست کم یک فرصت برای آزادی مجدد داریم. انتخاب این مسیر به ما دست کم تشخص و اعتبار عصیان را می‌بخشد و تضمین می‌کند که ما دیگر قربانی بی‌دفاع عواطف وسواسگونه و بوالهوسانه خیش یا عواطف مسموم دیگران نخواهیم بود. حتی اگر مقهور دشمن بشویم، یعنی مقهور انگل بشویم، باز هم از گروه قربانیانی نخواهیم بود که مبارزه نمی کنند. نهایت پیروزی جنگجو این است که ماورای رویای سیاره زمین قرار گیرد و رویای شخصی خیش را مبدل به رویای بهشت کند. بهشت هم مانند دوزخ در درون ذهن ما جای دارد. آنجا مکانی است برای شادی، برای مسرت، مکانی که در آن آزادیم دوست داشته باشیم و واقعا خودمان باشیم. ما می توانیم در همین زندگی به بهشت دست یابیم. نیازی نیست صبر کنیم تا پس از مرگ به آنجا برویم. خداوند همواره حضور دارد و ملکوت بهشت همه جا هست، اما نخست ما باید چشمی برای دیدن و گوشی برای شنیدن حقیقت داشته باشیم. ما نیاز داریم که از این انگل آزاد شویم. این انگل را میتوان به غولی تشبیه کرد که 1000 سر دارد. هر سر این انگل یکی از ترس‌هایی است که ما داریم. اگر می‌خواهیم آزاد باشیم، باید انگل را نابود کنیم. یک راه رو در رو شدن با آن است، یعنی اینکه ما با ترس‌های خود یکی یکی رو در رو شویم. این روندی کند اما نتیجه بخش است. هر بار که با یکی از ترس‌هایمان رو در رو می‌شویم، کمی آزادتر می‌گردیم. راه دوم برخورد با آن این است که انگل را تغذیه نکنیم. اگر به انگل غذا نرسانیم، از گرسنگی می‌میرد. برای این کار باید مهار عواطف خود را به دست بگیریم. باید از سوخت رساندن به عواطف ناشی از ترس دست برداریم. گفتنش آسان است، اما انجام دادنش بسیار دشوار است. دشوار است چون غازی و قربانی بر ذهن ما تسلط دارند. سومین راه حل تشرف به مرگ است. تشرف به مرگ در بسیاری از سنت‌ها و مکتب‌های باطنی سراسر جهان وجود دارد، در مصر، هند، یونان و آمریکا. این مرگی است نمادین که انگل را می‌کشد بی آنکه به بدن مادی ما آسیب بزند. وقتی ما به طور نمادین می‌میریم، انگل هم باید بمیرد. این راه حل سریعتر از 2 راه قبلی به نتیجه می‌رسد، اما از هر دوی آنها سخت‌تر است. شجاعت زیادی می‌خواهد تا با فرشته مرگ رو در رو شویم. نیاز به توان زیادی داریم. بیایید نگاه دقیق‌تری به این 3 راه حل بیاندازیم. ما آموختیم که رویایی که در آن به سر میبریم نتیجه رویای جامعه است که توجه ما را به آن جلب کردند و از طریق باورهایمان آن را تغذیه میکنیم.
روند اهلی سازی را میتوان رویای دقت اول نامید، زیرا در طی آن توجه ما برای اولین بار جلب شده و اولین رویای زندگیمان را از آن طریق خلق کرده ایم. یکی از راه‌های تغییر باورهایتان این است که توجه خود را بر همه این باورها و میثاقها متمرکز کنید و میثاقهایی را که با خود در گذشته بسته اید عوض کنید. در طی انجام دادن این کار شما برای بار دوم از توجه خود استفاده می کنید و بدین ترتیب رویای دقت دوم یا رویای جدید شکل می گیرد. تفاوت عمده در این است که حالا شما معصوم نیستید. وقتی کودک بودید این گونه نبود، چون شما انتخاب دیگری نداشتید. اما حالا دیگر کودک نیستید. حالا به اختیار شماست که آنچه را می خواهید باور کنید یا نکنید. می توانید هر چه را می خواهید باور کنید و این شامل باور کردن خود هم می شود. اولین قدم آگاهی از وجود مه درون ذهن است. باید آگاه شوید که تمام مدت در حال رویا دیدن هستید. تنها با آگاهی است که دگرگونی رویا ممکن می شود. اگر آگاه شوید که کل ماجرای زندگی شما نتیجه باورهای شماست و آنچه باورش کرده اید واقعیت ندارد، آنگاه می توانید این وضعیت را تغییر دهید. هرچند برای اینکه واقعاً باورهای خود را تغییر دهید، نیاز دارید توجهتان را بر آن چیزی متمرکز کنید که مایل به تغییرش هستید. باید بدانید کدام یک از میثاقهای قبلی را می‌خواهید تغییر دهید تا بتوانید این کار را بکنید. گام بعدی شما گسترش آگاهی نسبت به همه محدودیت‌هایی است که به خود تحمیل می‌کنید. باورهایی که بر اساس ترس استوار شده‌اند شما را ناخرسند و محدود می‌کنند. باید فهرستی از همه این باورهای محدود کننده، همه میثاقهای مبتنی بر ترس تهیه کنید و از طریق این روند است که شما آغاز به دگرگونی می کنید. تولتک‌ها آن را هنر دگرگونی می نامند که خود استادی کاملی است. شما از طریق تغییر میثاقهای مبتنی بر ترسی که موجب رنجتان می شوند به استادی در دگرگونی دست می یابید و آنگاه به برنامه ریزی مجدد ذهن خیش به هر طریق که مایل هستید می پردازید. یکی از روش‌های این کار کشف و عمل به باورهایی همچون 4 میثاق است. تصمیم به اجرای 4 میثاق اعلام جنگ علیه انگل برای کسب مجدد آزادی است. 4 میثاق امکان پایان بخشیدن به رنج‌های عاطفی را فراهم می‌کنند و می‌توانند درهای زندگانی سرشار از شادمانی و آغاز رویایی جدید را به رویتان بگشایند. دیگر به خودتان بستگی دارد که اگر مایل باشید از امکانات رویای جدید خیش بهره برداری کنید. 4 میثاق برای این خلق شده‌اند که شما را در هنر دگرگونی همراهی کنند و به شما کمک کنند تا میثاق‌های محدود کننده را در هم بشکنید، توان شخصی بیشتری کسب کنید و قوی‌تر شوید. شما هرچه قوی‌تر بشوید، میثاق‌های بیشتری را می‌توانید در هم بشکنید تا زمانی که به هسته مرکزی این میثاق‌ها دست یابید و بر آنها فائق شوید. دست یافتن به هسته مرکزی این میثاق‌ها را من رفتن به صحرا می‌نامم. شما هنگامی که به صحرا می‌روید با شیاطین خود رو در رو می‌شوید و هنگامی که از صحرا باز می‌گردید همه این شیاطین مبدل به فرشته می‌شوند. عمل به 4 میثاق جدید حرکتی از جایگاه اقتدار است. شکستن طلسم جادوی سیاه در ذهن شما نیاز به توان شخصی زیادی دارد. شما هر بار که یکی از میثاق‌ها را در هم می‌شکنید نیروی فوق‌العاده به دست می‌آورید. باید با شکستن میثاق‌های خیلی کوچک آغاز کنید که به قدرت کمتری نیاز دارند. وقتی میثاق‌های کوچکتر در هم شکستند، نیروی شما رو به افزایش می‌گذارد تا جایی که بالاخره می‌توانید با شیاطین بزرگ ذهن خیش رو در رو شوید.